به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 28. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، از شما دوستان عزیزم درخواستی دارم. لطفاً کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید و در صورت امکان ما را لایک کنید. اقدام جسورانه انجام دهید. داوری: اگر مطمئن نیستید چه کاری انجام دهید، آن را انجام ندهید. تردیدها و نگرانی‌های شما بر اعمال شما تأثیر می‌گذارند. ترسو بودن خطرناک است، پس بهتر است جسورانه عمل کنید. هر اشتباهی که با شجاعت مرتکب شوید، با کمی شجاعت بیشتر قابل اصلاح است. همه شجاعت را تحسین می کنند و هیچ کس به ترسوها احترام نمی گذارد. جسارت و تردید. مروری بر روانشناسی. شجاعت و بدبینی پاسخهای روانی بسیار متفاوتی را در طرف مقابل برمی‌انگیزد. شک موانعی بر سر راه شما قرار می‌دهد. شجاعت را از بین می‌برد و به محض اینکه متوجه این موضوع شدید، می‌فهمید که باید بر ترس‌های طبیعی خود غلبه و هنر شجاعت را تمرین کنید. در زیر به چند نمونه از تأثیرات روانی اصلی شجاعت و ترس نگاه خواهیم کرد. هرچه دروغ جسورانه تر باشد بهتر است. همه ما نقاط ضعفی داریم و تلاش‌هایمان هرگز کامل نیستند، اما اقدام شجاعانه در پنهان کردن کاستی‌های ما تأثیر معجزه‌آسایی دارد. کلاهبرداران می‌دانند که هرچه جسورانه تر دروغ بگویند، قانع‌تر کننده خواهد بود. بی‌پروایی محض داستان را باورپذیرتر و توجه را از تناقضات آن منحرف می کند. وقتی ترفندی انجام می دهید یا وارد هر نوع مذاکره ای می شوید، فراتر از چیزی می روید که برنامه ریزی کرده اید. حتی شما آرزو دارید ماه را به دست آورید. در این صورت تعجب خواهید کرد که چگونه آن را به دست آورده اید. شیرها در اطراف طعمه مردد حلقه میزنند. مردم حس ششم قوی از ضعف‌های دیگران دارند. اگر در همان برخورد اول تمایل خود را به سازش، عقب نشینی و تسلیم نشان دهید، حتی آنهایی که لزوماً تشنه خون شما نیستند، شیر خفته در آنها بیدار می شود. همه چیز به استنباط و برداشت مردم بستگی دارد و اگر او شما را فردی ببیند که سریع تدافعی می کنید و مایل به مذاکره و انعطاف پذیری است، به طرز وحشیانه‌ای مورد حمله قرار می گیرد. شجاعت ترس ایجاد می کند و ترس قدرت می بخشد. اقدام جسورانه شما را بزرگتر و قدرتمندتر از آنچه هستید نشان می دهد و اگر ناگهانی و همراه با نبوغ و سرعت باشد، به همان اندازه دلها را می ترساند. وقتی با یک حرکت جسورانه ترس ایجاد می کنید، یک رکود برای خود نیز ایجاد می نمایید و در تمام برخوردهای بعدی افراد از ترس حمله بعدی شما حالت تدافعی می گیرند. اگر نصف و نیمه جسارت داشته باشید، قبر خودتان را کنده اید. اگر با تردید شروع کنید، موانعی بر سر راه خود قرار داده اید. در این صورت وقتی مشکلی پیش می آید، گیج می شوید و ناخواسته مشکلات بیشتری برای خود ایجاد می کنید. خرگوش ترسو وقتی از دست شکارچی فرار می کند، بسیار راحت‌تر و سریعتر از تله فرار می کند. شک فاصله می آفریند و جسارت آن را محو می کند. زمانی که برای فکر کردن و ارزیابی چیزها وقت می گذارید، فاصله ای ایجاد می کنید که به طرف مقابل اجازه می دهید فکر کند.
در نتیجه حس ترس شما به افراد دیگری که انرژی منفی دارند و باعث اضطراب می شوند منتقل می شود. در این مرحله هر دو طرف دچار تردید می شوند. شجاعت چنین شکافی را پر می کند و چابکی حرکت و انرژی مورد استفاده شما جایی به منظور شک و نگرانی برای دیگران باقی نمی گذارد. در اغواگری شک کشنده است و قربانی را از هدف شما آگاه می کند. در عوض حرکات جسورانه تاج پیروزی بر سر فرد باقی می گذارد و زمانی برای فکر کردن نمی گذارد. جسور بودن حساب شما را از بقیه متمایز می کند. شجاعت باعث می شود که احساس حضور و فراتر از انتظار داشته باشید. ترسو خود را میان جمعیت گم می کند. انسان شجاع توجه را به خود جلب می نماید و هرچه بیشتر جلب توجه کند قدرت بیشتری به خود جلب می نماید. ما نمی توانیم چشمانمان را به روی افراد شجاع ببندیم و منتظر باشیم تا ببینیم حرکت شجاعانه بعدی آنها چه خواهد بود. رعایت قانون 1. در ماه می 1925 5 تا از موفق ترین دلالان در فرانسه به یک جلسه رسمی و در عین حال کاملا محرمانه در هتل کرینلون دعوت شدند. این جلسه با حضور معاون مدیر کل وزارت پست و مخابرات برگزار شد. هتل کریلون در آن زمان مجلل‌ترین هتل پاریس بود. زمانی که بازرگانان رسیدند، مدیر کل مسیو لوسینگ با کت و شلواری شیک در طبقه بالا به ملاقات آنها آمد. آنها نمی توانستند بفهمند که چرا به چنین جلسه ای اظهار شدند و بسیار کنجکاو بودند. مدیر کل بعد از نوشیدنی توضیح داد: آقایان، این جلسه درباره موضوع مهمیه و باید کاملا محرمانه بمونه. دولت میخواد برج ایفل رو ویران کنه. دلالان با تعجب و سکوت به سخنان مدیر کل گوش دادند. این مدیر در رسانه ها ادعا کرد که این برج نیاز به تعمیرات اساسی دارد. این ساختمان از ابتدا برای نمایشگاه 1889 موقت بود و هزینه تعمیر آن در طول سالها افزایش یافته است. اکنون که در بحرانی مالی قرار داریم، دولت باید میلیون‌ها فرانک برای تعمیر آن هزینه کند. از سوی دیگر بسیاری از ساکنان برج ایفل بد به نظر می رسند و از نبود آن خوشحال هستند. با گذشت زمان حتی گردشگران آن را فراموش می کنند و فقط با عکس ها و کارت پستال ها زنده می ماند. لوستینگ گفت: آقایان، از شما دعوت شده که برای دولت برج ایفل مناقصه کنید. او برگه‌هایی از اسناد دولتی و ارقامی مانند وزن فلزات برج را به آنها داد. وقتی فهمیدند که چگونه از ضایعات برج پول در بیاورند، چشمانشان گشاد شدند. سپس لوستینگ آنها را به سمت لیموزینی که منتظر آنها بود تا به برج ایفل بروند هدایت کرد. لوستینگ که لوگوی رسمیش می درخشید و توجه ها را به خود جلب می کرد، در طول این ملاقات داستانهای سرگرم کننده‌ای برای آنها تعریف کرد. در انتهای این جلسه از آنها تشکر کرد و خواست که پیشنهادهای خود را در عرض 4 روز به او ارائه دهند. چند روز پس از پیشنهاد قیمت، یکی از 5 نفر به نام آقای پی یادداشتی دریافت کرد مبنی بر اینکه پیشنهاد آنها برنده مناقصه شده است و باید ظرف 2 روز آینده برای نهایی کردن معامله و دریافت به سویت هتل او برود و چک تایید شده بیش از 250,000 فرانک بیاورد که معادل $1,000,000 امروز که 1/4 کل قیمت قرارداد است. هنگام تحویل چک او مدارکی را دریافت می کرد که مالکیت برج ایفل را نشان می دادند. آقای پی هیجان زده بود. نام او به عنوان مردی که یک بنای ننگین را خرید و ویران کرد در تاریخ ثبت شد.
اما تا رسیدن به سوئید در حالی که چکی در دست داشت به تدریج نسبت به کل ماجرا دچار تردید شد. چرا به جای اینکه همدیگر را در ساختمان دولتی ببینیم در هتل قرار گذاشتیم؟ چرا این خبر را از دیگر مسئولان دریافت نکرد؟ آیا این یک شوخی است؟ وقتی به یاد صحبت‌های لوستینگ درباره ضایعات برج افتاد، او تصمیم گرفت که برگردد. اما ناگهان متوجه شد که لحن مدیر کل تغییر کرده است و به جای صحبت درباره برج از حقوق و تمایل همسرش به کت خز و اینکه چقدر سخت کار می کند و مورد قدردانی واقع نمی شود شکایت کرد. سپس برای او روشن شد که این مقام عالی رتبه دولتی درخواست رشوه کرده است، اما به جای اینکه او را عصبانی کند آرام شد. او اکنون متقاعد شده بود که لوستینگ درست میگوید، زیرا در تمام ملاقات‌های قبلی خود با مقامات فرانسوی همه آنها رشوه می‌خواستند. از این رو اعتماد او بازگشت. آقای پی چند هزار فرانک به او پرداخت و سپس چک تایید شده را به او داد. در عوض او اسنادی از جمله فاکتور فروش را دریافت کرد. او در همان زمان هتل را ترک کرد و به سود و شهرتی که انتظارش را داشت فکر کرد. با این حال چند روز بعد، زمانی که آقای پی منتظر نامه دولت بود، او به تدریج متوجه شد که چیزی کم است و با چند تماس تلفنی فهمید که معاون مدیر کل به نام لوستینگ و برنامه‌ای برای تخریب برج ایفل وجود ندارد. بیش از 250,000 فرانک از او کلاهبرداری شده بود. آقای پی هرگز به پلیس مراجعه نکرد و می‌دانست که اگر به جسورانه ترین کلاهبرداری های دنیا درز می‌کرد چه بلایی سر شهرتش می‌آمد و علاوه بر تحقیر جامعه، عقاید تجاری نیز نوعی خودکشی محسوب می‌شدند. تفسیر: اگر کنت ویکتور لوستینگ که کلاهبردار بزرگی بود سعی می‌کرد طاق پیروزی یا مجسمه بالزاک را بفروشد، هیچ کس او را باور نمی‌کرد. اما برج ایفل خیلی بزرگ بود، به طوری که هیچ کس به احتمال زیاد بخشی از یک کلاهبرداری نیست. در واقع بسیار بعید بود که لوستینگ بتواند 6 ماه بعد به پاریس بازگردد و برج ایفل را به یک دلال فلز قراضه دیگر با قیمتی بیشتر بفروشد. مبلغی معادل 1,500,000 دلار امروز. بزرگی مقیاس چشم انسان را فریب می دهد، حواس ما را پرت و ما را متعجب می کند و آنقدر بدیهی است که تصور می کنیم توهم یا فریبکاری در راه است. خود را با بزرگی و جسارت مسلح کنید. فریب‌های خود را تا جایی که می‌خواهند بست دهید و سپس جلوتر بروید. اگر احساس کردید که فرد احمق مشکوک است، مانند لوستینگ بیباک عمل کنید. به جای عقب نشینی یا کاهش قیمت، او قیمت خود را فقط با درخواست و گرفتن رشوه بالاتر برد. درخواست بیشتر طرف مقابل را در حالت تدافعی قرار می دهد. اثر سازش و شک را از بین می برد و جسارت آن را غرق می کند. رعایت قانون 2. واسیلسی سوم دوک مسکو و حاکم فدراسیون روسیه در سال 1533 در بستر مرگ بود و پسر 3 ساله او ایوان چهارم جانشین او شد. او همسر جوان خود هلنا را به عنوان نماینده پادشاه منصوب کرد تا ایوان به تنهایی به بلوغ برسد و حکومت کند. اشراف روسیه در خفا از این امر خوشحال بودند، زیرا دوک‌های مسکو سالها در تلاش بودند تا نفوذ خود را بر طبقه اشراف افزایش دهند. مرگ واسلی و انتقال قدرت به وارثان 3 ساله باعث شد همسر جوان واسلی بداند که میتواند منافع دوک را کاهش دهد، منطقه را تحت کنترل درآورد و خانواده سلطنتی را تحقیر کند. هلنای جوان با آگاهی از این خطرات به دوست مورد
اعتماد خود شاهزاده ایوان اسکی روی آورد تا در حکومتش به او کمک کند، اما 5 سال بعد هلنا نماینده پادشاه به دلیل اینکه عضوی از مخوفترین خانواده اشرافی شوسکی بود یک دفعه درگذشت. هلنا را مسموم کرده بودند. پس از آن شاهزادگان شوفسکی کنترل دولت را به دست گرفتند، بولونسکی را به زندان انداختند و در نهایت او از گرسنگی در زندان درگذشت. ایوان در 8 سالگی یتیمی درمانده بود و هر عضوی از اشراف یا خانواده که به او علاقه نشان می‌دادند فوراً طرد یا کشته می‌شدند. بنابراین ایوان با لباسهای پاره و گرسنه در قصر پرسه می‌زد و اغلب از چشمان خانواده شواسکی پنهان می‌شد، زیرا وقتی او را دیدند با او بدرفتاری کردند. بعضی روزها به دنبال او می‌رفتند، ردای سلطنتی او را می‌بستند و عصای سلطنتی به او می‌دادند و بر تخت می‌نشاندند. آنها با این مراسم تمسخرآمیز ادعاهای سلطنتی او را به سخره گرفتند. سپس او را از راه دور حذف کردند. یک روز از چند نفر از آنها به دنبال راهبان کلیسای روسیه رفتند و او به ایوان پناه برد. پسر با وحشت شاهد ورود مردم شوسکی به اتاق، توهین به راهبان و ضرب و شتم وحشیانه آنها بود. ایوان یک دوست اشرافی به نام ورونتسف داشت که او را دلداری میداد و با او مشورت میکرد. با این حال یک روز در حوالی که او، ورونتسف و راهبه های جدید در سالن غذاخوری کاخ با هم بحث میکردند، ناگهان چند نفر از اعضای خانواده شوسکی حمله کردند، ورونتسف را کتک زدند و با زیر پا گذاشتن ردایش به او توهین کردند. سپس ورونتسف از مسکو اخراج شد. در تمام این مدت ایوان ساکت بود و اشراف روسیه فکر می‌کردند که نقشه آنها عملی شده است، زیرا مرد جوان تبدیل به یک احمق ترسو و مطیع شده بود. حالا می‌توانستند او را نادیده بگیرند و حتی تنها بگذارند. اما در غروب 29 دسامبر 1543 ایوان که در آن زمان 13 سال داشت از شاهزاده آندروی شوسکی خواست که به اتاق او بیاید. وقتی شاهزاده آمد، اتاق پر از نگهبانان قصر بود. ایوان جوان با انگشت به طرف آندرو اشاره کرد و به نگهبانان دستور داد تا او را دستگیر کنند، بکشند و جسدش را مقابل سگ‌های شکاری سلطنتی بگذارند. چند روز بعد ایوان همه بستگان آندره را دستگیر و تبعید کرد. اشراف بویار که از جسارت ناگهانی ایوان شگفت زده شده بودند، در سایه وحشت مرگبار مرد جوان زندگی می‌کردند. ایوان مخوف 5 سال صبر کرد و برای انجام این اقدام جسورانه و سریع نقشه کشید، اقدامی که چندین دهه قدرت آن را بیمه کرد. تفسیر: دنیا پر از احمق‌ها و کسانی است که از شما متنفرند، از رویاهای شما می‌ترسند و شجاعانه از حوزه محدود قدرت خود دفاع می‌کنند. شما باید قدرت خود را افزایش دهید و احترام به دست آورید، اما وقتی دیگران احساس می‌کنند که شجاعت شما در حال افزایش است، برای خنثی کردن قدرت شما تلاش می‌کنند. ایوان این گونه با اوضاع برخورد کرد. او با وجود اینکه کم سن بود از خود نارضایتی نشان نداد. صبر کرد و در زمان مناسب نگهبانان کاخ را به سمت خود کشید. نگهبانان هم از خانواده ظالم شوسکی متنفر بودند و وقتی با نقشه ایوان موافقت کردند، او مانند مار چشم تیزبین حمله کرد. انگشتش را به سمت شوسکی گرفت و فرصت عکس‌العملی به او نداد. با خانواده اشرافی وارد مذاکره شوید تا فرصت لازم را فراهم کنید. یک تنظیم کوچک تبدیل به رد پایی می شود که به او نیاز دارد تا شما را از هم بپاشد. یک حرکت جسورانه ناگهانی بدون هیچ بحث و هشداری،
این شکاف‌ها را از بین میبرد و قدرت شما را تقویت میکند. به این ترتیب کسانی را میترسانید که به شما شک داشتند یا از شما متنفر بودند و اعتماد بسیاری از کسانی را به دست میآورید که افراد شجاع را تحسین میکند. رعایت قانون 3. در سال 1514 پترو آنتری 22 ساله به عنوان دستیار آشپزخانه خانواده ثروتمند رومی کار می‌کرد. او آرزو داشت نویسنده‌ای بزرگ شود و نام خود را به دنیا معرفی کند. اما چگونه یک خدمتکار ساده می‌تواند امیدوار باشد که چنین رویایی را محقق کند؟ در همان سال پاپ لویی 12 با سفیری که هدایای زیادی از پادشاه پرتغال دریافت کرده بود ملاقات کرد. بهترین هدیه یک فیل بزرگ از زمان امپراتوری روم اول بود. کاهن اعظم فیل را پرستش و توجه زیادی به آن کرد و هدایای زیادی به او داد. اما با وجود عشق و مراقبتی که نسبت به آن داشت، فیل که هانو نام داشت بسیار بیمار شد. پاپ پزشکان را صدا کرد. آنها 500 پوند ملین به فیل دادند، اما فایده ای نداشت. حیوان مرد و پاپ عزادار شد. او برای تسلی خود رافائل بزرگترین نقاش را احضار کرد و از او خواست تا تابلوی بزرگ هانو را بالای مقبره فیل بکشد و زیر آن بنویسد: آنچه طبیعت از ما گرفت رافائل با هنرش بازگرداند. طی چند روز بعد خبری در سرتاسر روم پخش شد که سبب خنده و تمسخر مردم گردید. عنوان خبر این بود: آخرین وصیت و درخواست هانو، که در آن نوشته شده بود: من زانوهام رو به وارثم کاردینال سانتا کروز می سپارم تا بتونه از سجده های من تقلید کنه. آرواره هام رو به وارثم کاردینال سانتی کواترو می سپارم تا بتونه مزایای بیشتری رو ببلعه. گوش هام رو به کاردینال مدیچی میدم تا کار همه رو بشنوه و غیره. برای کاردینال گراسی که به شهوتش معروف بود، فیل قسمت بزرگ و مناسبی از بدن خود را داد. خبری که بدون نام پخش شده بود در همه جا دست به دست شد و هیچ یک از امپراتوران روم حتی پاپ از گزند آن در امان نبودند و هر یک از نقاط ضعف معروف آنها را هدف قرار دادند. خبر با این شعر به پایان رسید: مواظب باش، آرتینو دوست توست، داشتن او دشمن بدی است. سخنان او به تنهایی میتواند پاپ را خراب کند، پس خدا همه را از شر زبان او در امان نگه دارد. تفسیر: آرتینو پسر یک کفاش فقیر که خود خدمتکار بود، با اخبار کوتاهش شهرتی برای خود دست و پا کرد. همه در روم مشتاق بودند که بدانند این جوان شجاع کیست. حتی پاپ که از شجاعت او خوشش می آمد ظاهر شد و دفتر خود را به او داد. پس از چندین سال به طاعون شاهزاده شهرت یافت و زبان تندش باعث شد که همه از پادشاهی فرانسه گرفته تا امپراتوری هابسبورگ مورد احترام و ترس باشند. سیاست آرتینو ساده بود: وقتی کوچک و ناشناس هستید باید یک غول پیدا و به او حمله کنید. هرچه هدف بزرگتر باشد توجه شما بیشتر می شود. هرچه حمله شما جسورتر باشد سر و گردن شما بالاتر می رود و تحسین بیشتری به شما دست می دهد. جامعه مملو از افرادی است که ایده های جسورانه دارند اما دل و جرأت انتشار آنها را ندارند. زبان احساسات جامعه باشید. احساسات مشترک همیشه قوی هستند. با ارزشترین هدف ممکن را پیدا کنید و جسورانه ترین شلیک خود را بزنید. دنیا این صحنه را دوست خواهد داشت و زیر دستان شما را با قدرت و شکوه گرامی می دارد. بیشتر ما ترسو هستیم و می‌خواهیم از درگیری اجتناب کنیم. با وجود این همه ما را دوست داشته باشید.
ما ممکن است عمیقاً درباره چیزی جسورانه فکر کنیم، اما به ندرت آن را عملی نماییم. ما از عواقب آن می ترسیم، نگران هستیم که دیگران درباره ما چه فکری می کنند و اگر جرأت کنیم پا از گلیم خود دراز کنیم. چه دشمنی هایی علیه ما برانگیخته می شود. ممکن است ترس خود را در این پوشش پنهان کنیم که نگران دیگران هستیم یا نمی خواهیم کسی را ناراحت کنیم، اما در واقعیت برعکس است. ما واقعا خودشیفته و نگران تصورات دیگران از خود هستیم. از سوی دیگر جسارت صادقانه بازی می کند و اغلب باعث می شود مردم احساس راحتی کنند. این را می توان به وضوح در اغواگری دید. همه اغواگران بزرگ به دلیل شجاعت خود موفق شده اند. جسارت کازانووا در نزدیک شدن به بانوی محبوبش یا کلمات جسورانه‌ای که برای او به کار میبرد آشکار نشد، اما زمانی که جرأت کرد خود را کاملا به او تسلیم کند باعث شد که او فکر کند حاضر است هر کاری برای او انجام دهد. زنی که این توجه را به کازانووا معطوف کرد فهمید که چیزی از او دریغ نمی کند. این بی نهایت متملق‌تر از تعارف بود. او در هیچ نقطه‌ای از اغواگری تردید نشان نمی دهد، صرفاً به این دلیل که هرگز آن را احساس نکرده است. بخشی از طلسم جادویی این است که ما به طور موقت از خودمان بیرون میاییم، فارغ از تردیدهای رایجی که در زندگی ما نفوذ کردند. لحظه‌ای که اغواگر شک می کند طلسم شکسته می شود، زیرا ما از آن فرایند آگاه و متوجه می شویم که او عمدن می خواست قلب ما را به دست آورد و به وجدان آگاه آنها پی می بریم. شجاعت توجه را منحرف می کند، تخیل را زنده نگه می دارد و هرگز زشتی یا شرم را بر نمی انگیزد. بنابراین ما افراد شجاع را تحسین می کنیم و ترجیح می دهیم کنار آنها باشیم، زیرا اعتماد به نفس آنها به ما سرایت می کند و باعث می شود از دنیای درونی و افکار خود بیرون بیاییم. تعداد کمی از افراد شجاع متولد می شوند. حتی ناپلئون مجبور شد این عادت را در میدان جنگ، جایی که مرگ و زندگی در خطر بود، تقویت کند. او در روابط اجتماعی ترسو بود، اما در تمام عرصه‌های زندگی خود برای رفع این نقص و جسارت تمرین می کرد، زیرا قدرت فوق‌العاده شجاعت را در بزرگنمایی به انسان دیده بود. همچنین این تغییر را در ایوان دیدیم. ناگهان پسری بی آزار تبدیل به جوان قدرتمندی می شود که فقط انگشت خود را به سمت مقامات نشانه می رود و اقدامات جسورانه ای انجام می دهد. شما باید شجاعت خود را تمرین و تقویت کنید، زیرا اغلب به شما آسیب می رسانند. معمولاً بهترین مکان برای شروع دنیای ظریف مذاکره است. قیمت خود را به خصوص برای بحث با کسانی که از شما خواسته‌اند تعیین کنید. بیشتر اوقات با درخواست مقدار کمی پول ارزش خود را پایین می‌آوریم. هنگامی که کریستوف کلمب به دربار اسپانیا پیشنهاد داد تا هزینه سفر او را به قاره آمریکا تأمین کند، در یک درخواست غیر منطقی و متوحرانه از آنها خواست که او را دریا سالار بزرگ اقیانوس بنامند، که دربار پذیرفت. همچنین قیمتی را که تعیین کرده بود دریافت کرد. هنری کسینجر می‌دانست که در مذاکره خواسته های جسورانه بهتر از کسب امتیاز ذره ذره و تلاش برای قرار دادن طرف مقابل در وسط کار هستند. قدر خودتان را بدانید. سپس مانند کنت لوستینگ ارزش آن را افزایش دهید. درک کنید اگر شجاعت طبیعی نیست، ترس هم نیست. ترس یک ویژگی اکتسابی است که از تمایل به اجتناب از تعارض ناشی می شود. اگر بزدلی شما را در زندگی عقب نگه داشته است، آن را ریشه‌کن کنید. ترس
تناسبی با عواقب کار ندارد و در واقع عواقب ترس بدتر است. به این ترتیب ارزش شما کمتر می شود و در چرخش معیوب شک و مشکل گرفتار می شوید. یک شیر و خرگوش را تصور کنید. شیر هیچ فاصله‌ای در مسیر خود ایجاد نمی کند. بسیار چابک است و آرواره‌هایش بسیار سریع و قدرتمند هستند. خرگوش ترسو تمام تلاش خود را می کند تا از خطر فرار کند، اما وقتی با عجله به عقب برمیگردد و فرار می کند در چنگال دشمن گرفتار می شود و گیر می کند. قدرت. من معتقدم که لحظه عمل بهتر از احتیاط است، زیرا شانس مانند یک زن است. اگر می‌خواهید او را شکست دهید باید او را با قدرت فتح کنید. در این صورت خواهید دید که او ترجیح می‌دهد به یک فرد شجاع تسلیم شود تا کسانی که با خرسندی پیش می‌روند. پس شانس درست مانند زنان همیشه دوست جوانان است، زیرا آنها کمتر محتاط، بیشتر حریص و با شجاعت زیادی بر آن مسلط هستند. تغییر روی کرد. شجاعت نباید خط مشی پشت هر کاری باشد که انجام می دهید. آن ابزاری تاکتیکی است که باید در زمان مناسب از آن استفاده کرد. از قبل فکر و برنامه ریزی کنید و آخرین عنصر را در حرکتی جسورانه قرار دهید که برای شما موفقیت به همراه خواهد داشت. به عبارت دیگر، از آنجایی که جسارت واکنش قابل یادگیری است، می توانید یاد بگیرید که آن را به دلخواه خود کنترل کنید و به کار ببرید. اگر زندگی را فقط با سلاح شجاعت پیش ببرید، کسل کننده و کشنده خواهد بود و خیلی ها را ناراحت خواهد کرد. این برای کسانی که نمی توانند شجاعت خود را کنترل کنند ثابت شده است. یکی از آنها لولا مونتس بود که شجاعت او به موفقیتش منجر شد و توانست پادشاه باواریا را اغوا کند، اما چون هرگز نتوانست جلوی جسارت خود را بگیرد، همین غرور باعث شد در بایرن انگلستان و هر جا که می رفت سقوط کند. او از مرز جسارت و ظاهر بیرحمانه و حتی جنون عبور کرده بود. ایوان مخوف نیز سرنوشتی مشابه او داشت. در این مرحله بود که قدرت شجاعت او را به موفقیت رساند، تا جایی که تبدیل به الگوی مادام العمر خشونت شد. او دیگر نمی توانست تشخیص دهد که کجا شجاعت مناسب و کجا نامناسب است. ترسو جایی در قلمروی قدرت ندارد. با این حال اغلب با تظاهر به آن سود خواهید برد. در آن مرحله دیگر ترس نیست، بلکه یک سلاح تهاجمی است. شما با نمایش خجالتی خود مردم را فریب می دهید. بهتر است بعداً جسورانه به آنها حمله کنید. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.